تو خیلی کار خوبی کردی گیتی. اینکه وسایل نفیس خانمو قبول کردی. چون مامانت به زور این چمدونو به هم داد، فهمیدی؟ و الان نمیخواستم بگیرمش. مامانت یعنی چی؟ یا بگو مامان یا خاله. کار چی کار کردی؟ دارم تلاش میکنم. حالا منتظرم ببینم چی میشه. تماس بگیرین زن داداش. خانوم، من براتون چایی درست کنم. نه خیر، اگه خواستیم خودمون درست میکنیم. تو برو بخواب، دیر وقت شده. هرچی شما بگین. تو هیچ تلاشی نمی کنی، فقط داری زمان هدر میدی و منو میخوای مجبور کنی که اینجا بمونم. سلام. من حالم خوبه. شما چطورین؟ گیتی چطوره؟ میتونم باهاش حرف بزنم؟ بله. میخواد باهات حرف بزنه. نه خیر، من با هیچ کس تو اون خونه حرفی ندارم. الان دستش بنده. که اینطور درسته. یه خواهشی ازتون داشتم. خب بگو. تو گوشی اقبال خان شماره آقا سراجه که پسرعموی جهان‌آرا خانومه. شما که میشناسینشون نه؟ آره یه بار اسمشو شنیدم. تو با شماره اون چه کار داری؟ در واقع گیتی میخواد جهان‌آرا خانومو ببینه. اون نمیخواد منو ببینه. فقط باهاتون قهره. شما که میشناسینش. بچه ها اینجوری هن دیگه. با اونی قهر میکنن که بیشتر از همه دوستش دارن. خیلی خوب حرف میزنی. با گیتی هم همینجوری حرف میزنی؟ فقط واسم دعا کنین. باشه. چیه؟ چرا جلو راه هم وایسادی؟ پسر یه چاقالو، من تو رو از کار حرف بزن. پس تا کی میتونم منتظر شماره آقا سراج باشم؟ تلاشمو میکنم. یه بار قبلا هم به گوشی اقبال دست زدم و اونم گیرم انداخت. حالا به خاطر گیتی یه بار، بازم یه بار. فردا باهات تماس میگیرم. چی شد؟ گفت تا فردا. بازم فردا. सितम है खुदा